سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو دنبال میکنید. این قسمت توی این ویدیو شما میتونید به دوره آموزشی کلاس صفر که یک دوره بود درباره مقدمات راه اندازی کسب و کار اینترنتی و سایت اینترنتی، میتونید ویدیوهای اون رو ببینید. این ویدیو در واقع این دوره چند سرفصل داشت که من همه اونا رو توی این قسمت توی یک فایل قرار دادم و چپتر بندی هم شده که راحت به سرفصل‌ها و عناوینی که داشت دسترسی داشته باشید. بعضی از مطالب این دوره قدیمی شده ولی یه سری مطالبش همچنان قابل استفاده هست و امیدوارم که به درتون بخوره. اگر دوست داشتید این دوره آپدیت بشه و نسخه جدیدش هم منتشر بشه، حتما توی کامنت ها بگید که اگر تقاضا براش وجود داشت یک بار دیگه دوره رو به صورت کامل آپدیت بکنم. مرسی و امیدوارم که ویدیو براتون مفید بشه. سلام، به اولین ویدیوی معرفی دوره از دانشگاه فوربو خوش اومدید. توی این ویدیو قرار خیلی سریع و کوتاه دوره کلاس صفر رو معرفی بکنیم. توی این دوره قصد داریم در مورد اولین قدم‌های راه‌اندازی کسب و کار اینترنتی صحبت بکنیم. ایده، دانش و ابزار، سرمایه موضوعات پیش نیازی هستند که برای شروع و ورود به دنیای کسب و کار اینترنتی به اونا نیاز داریم. بریم سراغ عناوین فصل‌ها و بیشتر با تک تک فصل‌ها آشنا بشیم. خب توی فصل اول توی 4 بخش مختلف به یک سری نکات اشاره میکنیم که برای ایده یابی به کمک شما میان. اول در مورد اهمیت ایده صحبت میکنیم، بعد در مورد اینکه چطور با مهارت و تخصصی که دارید بهترین ایده کسب و کار رو اجرا بکنید صحبت میکنیم، بعد به سراغ این میایم که چطور با یک سری تکنیک ها میتونید ایده های جدیدی رو خلق بکنید و در نهایت به نیچ مارکتینگ میپردازیم. یک تکنیک بازاریابیه که میخوایم اون رو در ایده یابی و شکل دادن یک ایده هم استفاده بکنیم و میتونید باهاش ایده های خلاقانه و جالبی رو داشته باشید. توی فصل دوم که دانش و ابزار نام داره میخوایم در مورد سرور، هاست، دامنه و CMS صحبت بکنیم. کلا در مورد موضوعاتی صحبت میکنیم که شما لازمه بدونید و ابزارهایی که لازمه بعدا باهاشون کار بکنید. یک نیم نگاهی هم به دیجیتال مارکتینگ داریم به عنوان یک دانش مورد نیاز برای راه اندازی کسب و کار اینترنتی. در فصل سوم به سرمایه میرسیم. سرمایه رو از 2 جهت مورد بررسی قرار میدیم. اول سرمایه گذاری روی خودتون و در اصل منظورمون یادگیریه، و بعد سرمایه برای راه اندازی یک سایت، یک کسب و کار اینترنتی بر پایه یک وبسایت میایم هزینه‌های معمول اون رو مورد بررسی قرار میدیم و ببینیم چه مواردی رو شامل میشه. خب در نهایت فصل 4 که همین الان نام داره، یک فصل خیلی هیجان انگیزه به این خاطر که دیگه پیش نیازهایی که لازم بود رو گفتیم، در موردشون صحبت کردیم کامل و میخوایم بریم سراغ این که همین الان برای شروع و راه اندازی باید چی کار بکنید. اینکه چطور برنامه ریزی بکنید برای کسب و کار، هدف گذاری کنید و چطور کسب و کار اینترنتی خودتون رو اول استارتش رو بزنید و بعد چطور اون رو توسعه بدید. این سرفصل‌های آموزشی کلاس صفر بود. خب توی اسلاید اول میخوایم در مورد اهمیت خود ایده صحبت بکنیم. ببینید 3 تا گزاره رو اینجا داریم که میخوایم در موردشون صحبت بکنید. شما صرفاً اینکه یک ایده داشته باشید، یک طرحی رو داشته باشید که بخواید اون رو اجرا بکنید و خودتون اولین نفری باشید که اون رو مثلا معرفی میکنید، این چیزا در اصل شما قدمی رو بر نداشتید. فکر نکنید که یک ایده خوبی دارید پس یک قدم از کسایی که این ایده رو ندارن جلو هستید. شما تا اجرا نکردید کار رو، هیچ قدمی رو اصلا بر نداشتید. چیزی که از خود ایده مهمتره اجرای اونه، اجرای درست و به اصطلاح به بهترین شکل اجرا کردن یک ایده. همونطوری که مشاهده میکنید اجرا میتونه از ایده مهمتر باشه، به این دلیل که شما مهم نیست که دقیقاً دارید چه نیازی رو پاسخ میدید، مهم اینه که چطوری اون نیاز رو دارید پاسخ میدید. یک سری کسب و کارها هستن که ایده های تکراری دارن، یک سری ایده های خیلی مرسوم و رایجی رو دارن، اما به این دلیل که نحوه ارائه اون متفاوت بوده تونستن موفق بشن. این مباحث رو لازم دونستم بگم که اون ارزشی که واسه ایده دارید رو یکم فراموش بکنید و اعتبارش رو پایین تر بیارید. خود ایده به تنهایی
واقعا اهمیتی نداره. حالا در این دوره نیست این مباحث، ولی در سایت در موردش میتونید بخونید. سرمایه گذار هم که قراره روی مثلا یک سری ایده ها سرمایه گذاری بکنن، در اصل روی ایده سرمایه گذاری نمیکنن. نمیگن ایده بیارید ما به شما سرمایه بدیم. شما باید یک حداقل محصول پذیرفتنی یا MVP رو ارائه بدید، یعنی اجرا باید بکنید، حالا در یک سایت کوچیک، و بعد سرمایه دریافت کنید. اینا رو میخوام بگم که خود ایده رو بذارید کنار و شما روی این باید اول فکر بکنید که هر کاری، هر موضوعی، هر طرحی که دارید رو چطوری میخواد ارائه بدید، چطوری میتونید اون رو عمومی بکنید و در اختیار کاربرا قرار بدید. ایده های تکراری رو هم داریم که میبینیم که موفق میشن، یعنی 2-3 کسب و کار هستن یا شاید بیشتر حتی که یک سری طرح‌ها و ایده های خیلی عمومی و رایجی رو دارن، ولی دارن به فعالیت خودشون ادامه میدن. اینا رو الان در جلوتر در فصل آینده در همین فصل در اسلایدهای بعدی بیشتر اونا رو بررسی میکنیم که چطوری میتونید تفاوت ایجاد بکنید، یعنی در یک ایده و یک طرحی که شاید تکراری باشه و شاید دیگرانی سمتش رفته باشن چه آیتم هایی رو اضافه بکنید و اون رو شخصی سازی بکنید. مخصوصا در اسلاید آخر بهش میرسیم. چیزی که الان در ادامه این فصل میخوایم بهش برسیم اینه که اون ایده‌ای که دارید رو بتونید به بهترین شکل ارائه بدید. بهترین شکلش رو در از اول به نمایش بگذارید، حالا بعداً ارائه هم بدید. در اسلاید بعد به این مورد میپردازیم. پیدا کردن ایده بر اساس مهارت، یعنی بیاید اون رو شخصی سازی تر بکنید. توی اسلاید اول اومدم یک مقدار ارزش ایده رو آوردم پایین‌تر، یعنی اجرا رو مقدم دونستم نسبت به خود ایده، اجرای اون ایده. حالا واسه اینکه بتونید یک اجرای خوب داشته باشید لازمه که ایده‌تون رو یک مقدار شخصی سازی تر بکنید، یک مقدار اون رو چکش بزنید. حالا در چند تا اسلاید بعدی در این مورد صحبت میکنیم که چطور میتونید اون رو شخصی سازی تر بکنید و بهترین شکل اون رو ارائه بدید. مورد اول که میتونید باهاش ایده‌تون رو خیلی بهتر ارائه بکنید، پیدا کردن ایده بر اساس مهارتتونه. مورد اول توی این بخش اینه که بیاید بر اساس تخصصی که دارید ایده خودتون رو شکل بدید. یعنی فکر نکنید به این موضوع که چه مباحثی الان پرطرفدارن و چه موضوعی ترندن و برین سمت اونا. برعکس بیاید ببینید خودتون چی بلدید، خودتون چه مهارتی دارید و اون رو به عنوان ایده خودتون مطرح بکنید. اینطوری میتونید از کسایی که اون تخصص رو ندارن خیلی جلوتر باشین و اصلا اگه وارد یه حوزه‌ای بشید که تخصصش رو نداشته باشید حتما نمیتونید اون رو به بهترین شکل، به طوری که یک متخصص اون رشته میتونه اون رو ارائه بده، شما وارد بشید و فعالیت بکنید. حالا میایم چند مدل رو بررسی میکنیم. مدل اول اینه که اون مهارت و تخصصی که دارید رو بیایید آموزش بدید. یعنی کسب و کارتون یک کسب و کار آنلاین آموزشی بشه. حالا میتونید به صورت دوره‌های آموزشی باشه، میتونه به صورت محتوا و مقالاتی باشه که به صورت مرتب اونها رو در سایت منتشر میکنید و حالا میتونید واسه سایت مثلا اشتراکی چیزی بذارید و حالا در مورد مدل‌های درآمدزایی بعداً صحبت میکنیم در فصل‌های آینده و در دوره‌های بعدی. ولی خب مدل آموزشی مدل اولی هست که میتونید بهش فکر بکنید. مورد بعدی مدل‌های فروشگاهی، خدماتی و آموزشی فروشگاهی هستند. مدل فروشگاهی اول اینه که مثلا چیزهایی که مربوط به تخصص خودتون میشن رو بیاید بفروشید، یعنی کالا داشته باشید. یک سری حالا خیلی کلی داریم در این مورد صحبت میکنیم. شما بر اساس موضوعی که توش تخصص دارید میتونید ببینید که چه محصولاتی هست که میتونید ارائه بدید. آیا خودتون میتونید چیزی رو تولید بکنید و به فروش بگذارید یا میتونید در یک حوزه کالایی رو تامین بکنید و چون تخصص رو دارید بتونید یک محتوای خوب ارائه بدید و سپس محصولات اونطوری رو، محصولات توی اون تخصص رو به فروش هم بگذارید. حالا در مورد باز یک سری مباحث کلی هن، ولی در مورد تولید محتوا این چیزها هم بعداً صحبت خواهیم کرد. مدل بعدی مدل خدماتیه. اون مهارتتون رو مثل یک جور سایت خدماتی بیاید ارائه بدید، یعنی سفارش به شما بدن. حالا مثلا طراحی سایت برای کارهای فنی به این شکل یک سرویسی مثل رزومه مانند باشه واسه شما و شما میتونید اونجا اطلاعات خودتون و سرویس هایی که میتونید ارائه بدید رو وارد بکنید و کاربرا بیان و اونو سفارش بدن.
مورد بعدی مدل خیلی مرسوم و پرطرفداریه و توصیه من هم به شما همینه که وارد مدل آموزشی فروشگاهی بشید. یعنی هم تخصص خودتون رو آموزش بدید و هم در کنارش یک فروشگاه داشته باشید. حالا شاید تکنیکی تر بخوایم بگیم در اصل یک فروشگاهی داشته باشید که در کنارش یک بلاگ آموزشی داشته باشید که اونجا مقالات و محتوایی رو هم آموزش بدید به صورت رایگان، و در فروشگاه به صورت غیر رایگان طبیعتاً محصولاتی رو ارائه بدید. فرقی هم نمیکنه که دارید چه نوع محصولی رو ارائه میدید. میتونه کالاهای فیزیکی باشه و کالاهای غیر فیزیکی مثل دوره ها و فایل‌های دانلودی. به این صورت میتونید هم حالت فروشگاهی و هم آموزشگاهی رو داشته باشید. سایت های خیلی زیادی، سایت های فروشگاهی خیلی زیادی الان از این مدل استفاده میکنن. یعنی محصولاتشون رو که دارن بخش بلاگ دارن و تولید محتوا میکنن با رویکرد آموزش و راهنمای خرید و از اینجور چیزا. اینم از پیدا کردن ایده بر اساس مهارت. بریم سراغ بخش بعدی. خب پیدا کردن ایده بر اساس مهارت رو گفتیم. حالا پیدا کردن یک ایده جدید رو میخوایم بگیم. اینکه اصلا یک ایده بیایید شروع بکنید که قبلا نبوده. البته با توجه به چیزایی که در اسلاید اول گفتم باید بدونید که حالا خیلی هم ایده جدید و تازه اونقدر مهم نیست و ارزشش بالاتر از اجرا و ارائه اون نیست. اما به هر حال اگر بخواید ایده جدیدی رو وارد کار بکنید 3 تا مورد رو الان اینجا بررسی میکنیم که بهتون کمک میکنه. مورد اول بررسی نیاز هست. بررسی نیازهای بازار. منظور از بازار اینجا بازار کسب و کار اینترنتی و کلا فضای اونه داخل وب فارسی. داخل وب فارسی و کلا سایت های فارسی زبانی که دارن الان فعالیت میکنن یک سری موضوعات هستن که کمتر به اونا پرداخته شده. موضوعاتی مثل موضوعات تخصصی مثلا لوله کشی، طراحی داخلی ساختمان، از اینجور مباحث فنی که حالا من الان حضور ذهن دارم خیلی سطحی در حد چندین مقاله در سایت های مختلف بهشون پرداخته شده. بر اساس چیزی که در اسلاید قبل در مورد مهارت گفتم میتونید اینو ترکیب بکنید با این مورد و بیاید تحقیق بکنید که چه موضوعاتی در اینترنت الان نیست و نیازه که شما وارد بشید و اون رو ارائه بدید. در اصلا فکر نکنید که بازار کوچیک میشه. مثلا اگر موضوعتون خیلی تخصصی باشه، حالا جلوتر در نیچ مارکتینگ به این مورد دوباره اشاره میکنم، ولی شما به این فکر بکنید که میتونید همه افرادی که به اون دانش نیاز دارد، مثلا همون لوله کشی، شما بازار هدفتون میشه کل کسایی که در کشور کار لوله کشی انجام میدن یا میخوان اطلاعاتی رو در موردش داشته باشن. پس بازارتون اونقدر کوچیک نمیشه. اگر فکر کنید که خیلی تخصصی کار بکنید مثلا نتیجه خیلی خوبی نمیگیرید. وب فارسی به این جور موضوعات هم نیاز داره و هنوز خیلی مباحث هستن که کسی بهشون نپرداخته. پس یکی از راه‌های پیدا کردن ایده جدید و تازه و ارائه اون در اینترنت اینه که بیاید نیازها و مباحث کمتر پرداخته شده رو در اینترنت پیدا بکنید و روی اونا کار کنید. مورد بعدی مربوط به رفع مشکل سرویس‌های فعلیه. کسب و کارها و سایت‌ها و کلاً سرویس هایی که الان در حال فعالیت هستند 100% کامل نیستن و یک سری نقص هایی دارن. شما اگر بتونید اون مباحث رو پیدا بکنید، اون نقص ها رو در اصل پیدا بکنید و بدونید که اونا چی هن و روی اونا کار کنید و ایده جدیدتون یعنی کسب و کار جدیدتون رو بیاید با برطرف کردن اون نقص ها بالا بیارید. حالا در همون حوزه هم اگر باشه شما بیاید اون نقص‌ها رو برطرف بکنید، یک مزیتی نسبت به اون کسب و کاری که الان داره فعالیت میکنه با اون نقص دارید. نکته اینجاست که شما باید بتونید این نقص‌ها رو شناسایی بکنید. ببینید که الان کسب و کارهایی که حالا حوزه‌ای که می‌خواید رو مشخص بکنید، بر اساس مهارت و تخصصی که دارید میتونید حوزه‌تون رو مشخص بکنید. بعد برید رقبا و کلا کسب و کارهایی که الان دارن فعالیت میکنن که قراره بعداً رقبای شما باشن و پیدا بکنید و ببینید که چه نقص‌هایی دارن و شما اونها رو در کسب و کار خودتون برطرف بکنید و یک نمونه کامل‌تری رو ارائه بدید. برای مثال تو حوزه آموزش یک سری سایت‌ها شاید فقط روی محتوای متنی تمرکز کرده باشن و
مثلا محتوای ویدیویی نداشته باشن. این یک نقص واسه یک کسب و کار آموزشی به حساب میاد. حالا اگر شما داخل هر حوزه‌ای که هست، یعنی موضوع من الان کاری ندارم، کلا با فرم اون کسب و کار دارم، اگر بیایید حالا اون رو توی همون حوزه، توی همون موضوع کسب و کار خودتون رو بالا بیارید و علاوه بر محتوای متنی که الان سرویس های دیگه دارن ارائه میدن، محتوای ویدیویی و یا فرمت های دیگه مثل محتوای صوتی رو هم ارائه بدید، یک مزیت نسبت به اون کسب و کاری که الان داره فعالیت میکنه دارید. مورد آخر ترکیب کردن طرح‌ها با همدیگه است. این مورد رو میخوام با یک مثال عملی بهتون بگم در مورد خود فوربو. زمانی که در حال برنامه ریزی برای راه اندازی فوربو بودم، سایت های زیادی رو بررسی کردم و چک کردم که دارن چجوری فعالیت میکنن. یک سایت مثلا فقط روی بازاریابی اینترنتی، یکی روی راه اندازی کسب و کار اینترنتی، یکی روی SEO، بازاریابی ایمیلی و اینطوری خیلی پراکنده داشتن روی موضوعات کار میکردن و خیلی کامل اونا رو ارائه نمیدادن. هر سایتی روی یک حوزه بیشتر متمرکز شده بود با عنوان کلی مثلا دیجیتال مارکتینگ، با عنوان کلی مثلا کسب و کار اینترنتی. به همین خاطر من تصمیم گرفتم که بیام این طرح‌ها و ایده هایی که همون موقع بودن، یعنی در اینترنت بودن رو ولی پراکنده، اینا رو جمع بکنم و همشون رو در قالب یک مجموعه، در قالب یک ایده جدید ارائه بدم و اینطوری مثلا فوربو شکل گرفت. حالا خیلی هم میتونه اون طرح کاملی که من الان اینجا نوشتم ارائه طرح کاملتر نباشه، ولی خب یک نمونه کوچیکی از همین مورد آخر هست. شما هم میتونید ببینید که سرویس هایی که الان دارن کار میکنن هر کدوم چه ویژگی هایی دارن و شما بیاید ویژگی های دو تا کسب و کار رو، این در اصل مزیت های رقابتی هر کدوم رو با همدیگه ترکیب بکنید و این شانس رو داشته باشید که مشتری ها و کاربران اون سرویس ها رو هم بتونید جذب خودتون بکنید با ارائه کاملتر اون طرح. بهترین گزینه برای شروع و راه اندازی کسب و کار اینترنتی استفاده از هاست‌های اشتراکی. الان در مورد هاست‌های اشتراکی، سرور مجازی و سرور اختصاصی در اسلاید بعد صحبت می‌کنیم که بدونیم اینا دقیقاً چی هن. خب همونطور که گفتم شما برای راه اندازی سایت نیاز دارید که اطلاعات رو روی یک سرور آپلود بکنید و همچنین گفتم که بهترین گزینه هاست اشتراکی هست. اما بذارید به ترتیب پیش بریم. از سرور اختصاصی که کامل ترین سرور و فضای میزبانی هست شروع میکنیم. سرور اختصاصی منابع و امکانات زیادی داره و خیال شما رو راحت میکنه از این بابت که مشکلی بابت ترافیک، پهنای باند و از این جور چیزا نداری. طبیعتا امنیت و حریم خصوصی بالایی هم خواهید داشت در سرورهای اختصاصی، اما خب بیشترین هزینه رو هم دارن. مورد بعدی سرور مجازی هست. سرور مجازی در اصل مدل تقسیم شده سرور اختصاصیه، یعنی یک سرور اختصاصی میتونه مثلا 5-6 تا سرور مجازی داشته باشه و کسایی اونا رو خریداری میکنن و به شما سرور مجازی رو میفروشن، یعنی اجاره میدن در اصل اون سرور اختصاصی رو در پارتای خیلی کوچیکتر. منابع امکانات خوبی رو در اختیار شما میذاره و برای سایت هایی که یک مقدار پربازدید هستن مناسب. امنیت و حریم خصوصی کمتری نسبت به سرور اختصاصی دارن چون بالاخره داره تقسیم میشه اون سرور، ولی خب مشکلی بابت موضوعی بابت نگرانی نیست. هزینه مناسبی هم دارن و میتونید با هزینه خیلی، حالا جلوتر اشاره میکنم در بخش سرمایه، میتونید اونا رو خریداری بکنید. و مورد سوم که گفتم بهترین گزینه برای شروع هست، هاست‌های اشتراکی هستن. هاست اشتراکی هم باز یک مدل تقسیم شده سرور مجازی، یعنی شما یک سرور مجازی که خودتون اگه خریداری بکنید میتونید روی اون مثلا 5 تا سایت رو بالا بیارید و منابعتون رو خودتون تقسیم بکنید. حالا لازم نیست که سرور مجازی بگیرید و این کارو بکنید. باز سرویس ها و سایت هایی هستن که سایت های خدمات میزبانی یا همون شرکت های هاستینگ این کار رو واسه شما انجام میدن. یعنی شما میتونید بیاید
همون هاست اشتراکی رو با قیمت خیلی خوب، با قیمت خیلی کم، واقعا بهترین گزینه و با بهترین هزینه میتونید اونا رو خریداری بکنید. اینو اطلاعات رو داشته باشید، این منابع رو در اختیار داشته باشید. منابع و امکانات مناسبی رو برای شروع در اختیار شما میذارن و اصلا همون موقع که میخواید کار رو شروع بکنید اصلا به منابع بیشتری نیاز ندارید. وقتی که سایتتون پر بازدید شد، وقتی که نیاز به منابع بیشتر داشتید، میتونید ارتقا بدید پنلتون رو و مثلا از سرور مجازی استفاده بکنید. با اینکه منابع و امکانات خوبی دارن، ولی خب امنیت و حریم خصوصی باز کمتری نسبت به سرور مجازی دارن، در این حد که مثلا اگر چون روی یک IP قرار میگیرن، اگر یک سری سایت هایی که با شما روی یک سرور هستن مثلا اونا کارهای خلافی بکنن، کار اسپم انجام بدن، از دید گوگل اگر جریمه بشن، ممکنه که IP جریمه بشه و اگر IP جریمه بشه روی سایت شما هم میتونه تاثیر بذاره. به همین خاطر امنیت و کلا حریم خصوصی کمتری دارید، ولی باز میگم موردی نیست که بخواید حالا نگرانش باشید. برای شروع واقعا بهترین گزینه با بهترین قیمت همین هاست اشتراکی هست. خب مورد بعدی دامنه هست. سرور یا همون فضای میزبانی رو شما میتونید مثل یک جور مغازه در نظر بگیرید، یک فضایی که شما میرید اون رو اجاره میکنید و حالا بر اساس بودجه و منابعی که نیاز دارید میتونه ابعاد مختلفی داشته باشه مثلا اون مغازه. حالا دامنه اون تابلویی که شما سردر این مغازه میخواید بزنید. دامنه اون آدرس اینترنتیه که در آدرس بار مرورگر شما نوشته میشه. مثلا فوربو سایت دامنهش forbodm.com هست. این میشه دامنه شما. دامنه های مختلفی داریم، دامنه های عمومی و عادی مثل .com، .net، .ir، از این جور دامنه ها داریم. مثل دامنه های آموزشی داریم مثل edu، دولتی داریم مثلا .government، .gov در است. این مدل دامنه های مختلفی هست. دامنه های ملی رو داریم که مختص هر کشوری هستن. حالا من IR رو توی عمومی گفتم، ولی خب IR دامنه ملی کشور ایران هست، مثلا .us مال آمریکا. از اینجور دامنه ها هم داریم که شما میتونید استفاده بکنید. برای اینکه بتونید یک دامنه رو خریداری بکنید نیاز دارید که اون رو ثبتش بکنید. ثبت دامنه در همین سرویس های هاستینگ انجام میشه که در فصل آخر که همین الان نام داره خیلی عملی به شما نشون میدم که چطور باید این کار رو انجام بدید. در همین حد بدونید که دامنه چیه و دقیقا مثل چی میمونه که گفتم آدرس سایت شماست و با وارد کردن اون کاربرا میتونن سایت شما رو مشاهده کنن. خب به CMS میرسیم. CMS سیستم مدیریت محتوای شماست. ببینید شما سرور رو خریداری میکنید، روش یک دامنه میذارید و سایت شما در اصل از لحاظ تکنیکی ساخته میشه، اما برای اینکه بتونه چیزی رو نمایش بده نیاز به CMS داره. CMS یا سیستم مدیریت محتوا که شما اطلاعات رو اونجا بتونید وارد بکنید و روی دامنه اصلیتون که باز شد یک چیزهایی نمایش داده بشه، مثلا مطالب شما، کلا قالب شما و از اینجور چیزا. چند مدل ما CMS داریم که CMS های اختصاصی و CMS های عمومی و رایگانی هستن که میتونید استفاده بکنید. سیستم مدیریت محتوای اختصاصی هزینه داره و باید هم میتونه هزینه مالی داشته باشه اگر بخواید پرداخت بکنید و یک شرکتی برای شما اون رو بنویسه، و هم هزینه زمانی داره از این بابت که بخواید برید وقت بگذارید و به صورت کامل یک CMS رو برنامه نویسی بکنید و برای خودتون بالا بیارید. بهترین کار برای شروع اینه که از CMS های رایگان استفاده بکنید. CMS رایگانی مثل وردپرس یک CMS رایگانه که خیلی سریع و ساده در عرض 5 دقیقه به شما اجازه میده که سایت خودتون رو بالا بیارید، در از به نمایش بذارید اون محتوایی رو که میخواید داخل سایت بذارید. یعنی پنلش در عرض 5 دقیقه ساخته میشه و فضای خیلی ساده و آسونی داره. از زبان فارسی هم پشتیبانی میکنه و شما میتونید خیلی سریع به اون چیزی که ما بهش میگیم سایت، یعنی یک قالبی داره و محتوایی درش نمایش داده میشه، برسید بدون اینکه بخواید وقت بذارید برای CMS
اختصاصی. پس ما از وردپرس استفاده میکنیم و توصیه میکنیم شما هم همین کار رو انجام بدید. در آموزش های دیگه دانشگاه فوربو و هم سایت فوربو به وردپرس میپردازیم و میتونید اون رو به صورت کامل یاد بگیرید. این از 3 موردی که در بخش دانش و ابزار در فصل دوم دوره کلاس 0 بهش پرداختیم. دانشگاه فوربو سرویس آموزش آنلاین فوربو هست که داریم در مسیر راه اندازی کسب و کار اینترنتی الان قدم برمی‌دارید. با فصل 3 همراه ما باشید. سرمایه رو در 2 بخش میخوایم بررسی بکنیم. مورد اول سرمایه اصلی شما زمان و یادگیری هست. این آیکونی که مشاهده میکنید الان در سمت راست بهترین آیکونیه که من تا حالا برای این دوره پیدا کردم و یعنی در اصل مرتبط ترین چیزیه که گذاشتم. واقعا مثل این آیکون باید یک دستتون ساعت باشه و یک دست دیگه کتاب. ببینید در کسب و کار اینترنتی ما باید زمان زیادی رو صرف کنید. همونطور که نوشتم باید زمان هزینه کنید، باید صبر بکنید و بدونید که این سرمایه اصلی شماست و باید روش وقت بذارید، باید روی کسب و کارتون وقت بذارید و مثلا نمیتونید انتظار داشته باشید که چون حالا کسب و کار اینترنتی است و خیلی رشد توش مثلا سریعه بتونید 1 ماه 2 ماه به نتیجه برسید. شما حداقل 6 ماه باید روی کسب و کارتون کار بکنید تا بتونید اون رو در از کاربرانتون رو زیاد بکنید. بعدا حالا اونا رو با تکنیک های بازاریابی که میرسیم بهشون و اشاره میکنیم اینا رو تبدیل بکنید به عضو سایت تبدیل بکنید به مشتری و این یک پروسه زمانبری هست. پس سرمایه اصلی شما میتونه زمان باشه و واقعا ببینید زمان دارید. اگر دارید پس سرمایه مهمی رو در اختیار دارید. سرمایه بعدی و مهم دیگه یادگیریه. سرمایه اصلی دیگه شما یادگیریه. شما باید همیشه در حال یادگیری باشی. یک توییت رو من میخوندم که نوشته بود که آدما وقتی پیر میشن که یادگیریشون متوقف بشه، چه 20 سالشون باشه و چه 80 سال. فکر کنم برعکس نوشته بود، یعنی چه 80 سالشون باشه چه 20 سال، حالا خیلی فرقی نمیکنه. شما همین که الان در حال تماشای این دوره هستید یعنی اهمیت دادید و سراغ یادگیری رفتید، اما خب همیشه باید این اتفاق بیفته، همیشه باید یاد بگیرید، همیشه باید تجربه بکنید. حالا خیلی نمیخوام این دوره رو وارد فاز انگیزشی از اینجور مباحث بکنم، اما میخواستم بگم که حتما به این مورد توجه داشته باشید که سرمایه های اصلی شما زمان و یادگیری هستن. نیچ مارکتینگ. پیدا کردن ایده با نیچ مارکتینگ یک موضوع خیلی جذابیه. من فقط قبل از اینکه شروع بکنم شما رو ارجاع میدم به 2 چیز در است. یک، اول یه مقاله داخل سایت داریم در مورد همین نیچ مارکتینگ که به صورت کامل میتونید در موردش مطالعه بکنید اگر علاقه‌مند بودید به موضوعش. و 2 که خیلی مهمه در مورد همین اسلاید هست دقیقاً، ارجاع میدم شما رو به پادکست فوربو. توی پادکست فوربو فصل 2 و قسمت 9 میشه. قسمت 9 با عنوان بهترین ایده کسب و کار اینترنتی خیلی مفصل در مورد خود نیچ مارکتینگ و همین مواردی که الان مشاهده میکنید اونجا صحبت کردیم که میتونید اون رو گوش بدید. کافیه یک اپلیکیشن پادکست مثل کست باکس رو نصب بکنید و سرچ کنید فوربو و دنبال بکنید پادکست و قسمت 9 رو گوش بدید که در مورد همین اسلاید سایت forbodium.com/podcast رو هم میتونید مشاهده کنید برای دسترسی به لینک های اپلیکیشن های پادکست. خب بریم سراغ همین اسلاید. خیلی ساده اگر بخوایم بگیم نیچ مارکتینگ یعنی دست گذاشتن روی یک بخش کوچکی از بازار. شما اگر بیاید یک بخش خیلی کوچیک و دست نخورده، یعنی کسی اونقدر تخصصی و ریز روی اون موضوع کار نکرده، شما بیایید روی اون حوزه کار بکنید و روی اون تمرکز بکنید، این یعنی از تکنیک نیچ مارکتینگ استفاده کردید. برای پیدا کردن ایده، حالا در این اسلاید داریم با نیچ مارکتینگ کار میکنیم که همین در خط آخر، مورد آخر متمرکز شدن و ارائه خدمات تنها برای گروه های سنی خاص موردی هست که من میخوام در این اسلاید بهش اشاره بکنم.
با تکنیک نیچ مارکتینگ شما میتونید اونقدر بازار هدف خودتون رو کوچیک بکنید که مثلا بیایید فقط برای گروه‌های سنی خاص محصول ارائه بدید و محصول منظورم حالا یک بسته کامل دیگه، خدمات، آموزش و کلا هر مدل محتوایی که میخواهید در کسب و کار اینترنتی خودتون ارائه بدید. شما اگر بیاید گروه‌های سنی خاص رو مد نظر قرار بدید و اونا رو بازار هدفتون بذارید، مثلا فقط به گروه سنی کودک یا نوزاد شما مثلا تمرکز بکنید، این شانس رو دارید که خیلی ساده تر از بقیه کسب و کارها توی خیلی از زمینه‌ها جلو بیفتید. مثلا برندسازی شما میتونه خیلی سریعتر اتفاق بیفته، به این خاطر که افراد دیگه شما رو میشناسن به این که فقط دارید برای مثلا نوزادا محصول آماده میکنید، فقط دارید خدماتتون رو برای اون گروه سنی خاص ارائه میدید و این باعث میشه که اگر کیفیت خوبی هم داشته باشید، مثلا مادرانی که از این جور محصولا میخوان استفاده بکنن خیلی ساده اصلا وارد تکنیک چیزم میشه، بازاریابی دهان به دهان میشه و خودشون واسهتون تبلیغ میکنن و برندسازی شما روی این مورد میتونه خیلی سریعتر باشه. ویژگی دیگه‌ای که تمرکز روی گروه‌های سنی خاص که با تکنیک نیچ مارکتینگ بهش رسیدیم میتونه برای ایده شما داشته باشه اینه که SEO و کلا بهینه‌سازی یا همون سئو کردن سایت شما میتونه خیلی راحت تر باشه. مثلا فرض کنید شما دارید برای گروه نوزادان ایده‌تون رو بالا میارید و کلا میخواید ارائه خدمات به این گروه سنی بکنید. کسی که بخواد مثلا لباس بخره نمیاد، لباس نوزاد بخره نمیاد سرچ کنه خرید لباس که مثلا فروشگاه‌های اینترنتی بزرگی که روی حوزه پوشاک هستن رتبه 1 قرار بگیرن، میاد دقیق سرچ میکنه، میاد مثلا میزنه برای نوزاد، خرید لباس برای نوزاد، برای نوزاد پسر، نوزاد دختر، نمیدونم چند ماهه، سایزهای مختلف، اینا رو میاد دقیقاً سرچ میکنه. این سرچ دقیق اون خیلی به نفع شماست، چون دسته‌بندی ها و موضوعاتی که شما توی سایت قرار میدید دقیقاً همین عناوین رو داره و اینا اعتبار سایت شما رو بالا میبره و خیلی رتبه گرفتن واسهتون ساده تر میشه. الان خیلی کلی داریم صحبت میکنیم، ولی از لحاظ تکنیکی در ادامه آموزش های دانشگاه فوربو به این موارد حتما اشاره میکنیم و میتونید ببینید که واقعا چقدر میتونه این مورد روی تمرکز روی گروه های سنی خاص واسه شما مؤثر باشه. به پایان فصل اول دوره آموزشی کلاس 0 میرسیم و مباحث ما در حوزه ایده یابی به پایان رسید. خوشحال میشیم که در فصل بعدی هم همراه ما باشید. خب در ادامه من دیگه اسم سرمایه رو روش میذارم هزینه. حالا میخوایم ببینیم که کسب و کار اینترنتی رو که میخوایم بر بستر یک سایت بالا بیاریم نیاز دارید که چه هزینه هایی رو بکنید. یک سایت اینترنتی 3 مدل هزینه داره. یک سری هزینه ها به این صورت هستن که شما یک بار که پرداخت بکنید دیگه نیازی به پرداخت مجدد نیست و یک هزینه هست. یک سری دیگه به صورت ماهانه هستن و یک سری ها هم به صورت سالانه. از سالانه شروع میکنیم که دامنه هست. دامنه که شما میخواید ثبت بکنید از 6000 تومان تا 160000 تومان میتونه قیمت داشته باشه. 6000 تومان دامنه .ir هست که دامنه ملی کشور ایرانه که کمترین قیمت رو داره و شما میتونید خیلی راحت اون رو ثبت بکنید تا دامنه 160000 تومانی .com. حتی گرونترین هم داریم، فکر کنم تا 240000 تومان هم دامنه های .info اینا .net فکر کنم هستن، ولی خب دامنه 6000 تومانی IR و 160000 تومانی .com رو من اینجا قرار دادم. هزینه بعدی که شما باید به صورت ماهانه اونو بپردازید مربوط به هاست شما میشه. من همونطور که گفتم هاست بهترین فضای میزبانی برای شروع هاست اشتراکیه و این هاست اشتراکی که توصیه هاست لینوکس خارجی هست، کشور آلمان یا فرانسه بهترین گزینه‌ها هستن،
از 20,000 تومان تا 80,000 تومان قیمت دارن که توصیه میکنن به صورت ماهانه پرداخت بکنید، نه 6 ماهه و سالانه، چون اونطوری هم میتونید پرداخت بکنید ولی از اونجایی که منابع شما ثابت نیست و ممکنه که هر ماه بخواید افزایش بدید منابع رو، بهتره که ماهانه پرداخت بکنید و بعداً مثلا برای یک سرویس هزینه 6 ماهی رو مثلا نپردازید. پس از 20 تا 80,000 تومان به صورت ماهانه در سرویس های مختلف، حالا من در فصل بعدی روی مرورگر توضیح میدم که اینا تفاوتاشون چیه. باید حالا کلا از 20 تا 80,000 تومان برای هاست بپردازید. مورد آخر که یک بار کلا پرداخت میکنید مربوط به قالب و پلاگین های حرفه‌ای میشه. همونطور که گفتم با وردپرس میتونید سایتتون رو خیلی سریع و ساده بالا بیارید، اما قالب ها و کلا طرحهایی که خود وردپرس داره خیلی حرفه‌ای نیستن. برای اینکه بتونید سایت خیلی خوب و شکیلی داشته باشید نیاز دارید که از قالب‌های حرفه‌ای وردپرس استفاده بکنید. قالب‌های حرفه‌ای وردپرس و کلا یک سری پلاگین ها و ابزارهای جانبی، یک سری افزونه‌های جانبی نیاز دارید که یک سایت خیلی کاملی رو بتونید بالا بیارید. اینا رو هم بین حدود 100 تا 150,000 تومان من تخمین میزنم، حالا اینجا ننوشتم ولی حدوداً این قیمت رو میتونید بپردازید یک بار و قالب و یک سری پلاگین ها رو داشته باشید و اینا مدام آپدیت میشن و دیگه آپدیت هاشون هزینه برای شما نداره. حالا روی مرورگر و فصل آخر اینا رو بیشتر هم توضیح میدم. دیگه توی بخش سرمایه مورد دیگه رو نداریم و به پایان این فصل رسیدیم. با فصل آخر، فصل همین الان همراه ما باشید. خب این بخش رو من با یک نقل قول خیلی خوب از دن نوریس، نویسنده کتاب استارتاپ 7 روزه شروع میکنم. تا شروع نکنید چیزی یاد نمیگیرید. اینقدر مرحله مقدمه و قبل از شروع طولانی نکنید. خیلی چیزها رو شما در دل کار وقتی که شروع کردید یاد میگیرید. در واقع اینطوری میتونم بگم که وقتی شروع میکنید بیشتر یاد میگیرید تا وقتی که هنوز شروع نکردید. لازمه اینی که چیزی که قبل از شروع کردن باید فقط حواستون بهش باشه برنامه ریزیه. شما باید یک برنامه درست برای خودتون و کسب و کارتون بریزید و هدفهاتون رو مشخص بکنید. بازم من اینجا یک ارجاع میدم به قسمت 11 پادکست فوربو در مورد برنامه ریزی کسب و کار با رویکرد هدف گذاری. اونجا به صورت خیلی کاملتر توضیحاتی رو دادم، ولی به صورت کلی شما باید نقطه‌ای که الان هستید و نقطه‌ای که میخواید بهش برسید رو دقیقاً روی کاغذ، تاکیدم میکنم روی کاغذ، چون واقعاً با فکر کردن فایده نداره. باید اینا رو واقعاً ترسیم بکنید روی کاغذ و بیایید هدف بزرگتون رو تقسیم بکنید به هدفهای کوچیکتر و اونا رو قشنگ نقطه گذاری بکنید و مسیر رسیدن به هر نقطه رو واسه خودتون بکشید و مشخص بکنید چه آیتم هایی داره، باید چه کارهایی انجام بدید تا به اون هدف برسید و همینطور پشت سر هم هدف ها رو فتح بکنید تا به اون هدف نهایی که میخواید برسید. خب اینایی که الان گفتیم باز دوباره توی مرحله قبل از راه اندازی است. اولین چیزی که شما باید انجام بدید، اولین کاری که باید انجام بدید تا بتونید وارد دنیای کسب و کار اینترنتی بشی، لازمه که سایت خودتون رو راه اندازی کنید یا به اصطلاح اون رو بالا بیارید. چیزی که برای سایت نیاز دارید هاست و دامن هست. هاست همون فضای میزبانی و دامنه همون آدرس اینترنتی سایت شماست. ما الان میریم سراغ مرورگر و میخوایم اونجا مباحث رو به صورت عملی دیگه پیاده بکنید. کاری به اسلاید ها نداریم. این آخرین اسلاید از دوره آموزشی کلاس 0 از دانشگاه فوربو بود. ادامه کار رو روی مرورگر دنبال میکنیم. خب این از مرورگر و اینم از گوگل. میخوایم جستجو بکنیم برای خرید هاست. سرچ میکنیم خرید هاست. همونطور که میبینید سایت های زیادی اینجا نمایش داده میشن که میتونید ازشون استفاده بکنید. اما الان من اینجا چند تا سایت رو باز کردم از قبل که بهتون نشون بدم که فضاشون به چه شکله.
این صفحه server.ir هست، بخش هاست لینوکس که همونطور می‌بینید لینوکس ایران و لینوکس خارج از کشور مال آلمان رو داره ارائه میده که من گفتم که هاست لینوکس خارج از کشور آلمان یا فرانسه بهترین گزینه ها برای شما هستن. همونطور که مشاهده میکنید پنل ها رو اینجا میبینید که قیمت از 8000 تومان به صورت ماهانه شروع میشه با ظرفیت هارد 100 مگابایت که خیلی کمه. حالا میتونید با همین هم شروع بکنید ولی خب خیلی سریع احتیاج پیدا میکنید که اون رو ارتقا بدید. من توصیه میکنم از پنل سازمانی، از پلن، من همش میگم پنل، از پلن سازمانی که 1 گیگابایت ظرفیت داره استفاده بکنید که ماهانه 22000 تومان هزینه داره. سایت server.ir یه خوبی که داره اینه که به صورت ماهانه میتونید شما پرداخت بکنید و اگر خواستید بعد اونو ارتقا بدید، ولی سایت های دیگه مثل میهن وب هاست به شما این امکان رو نمیدن و به صورت سالیانه شما فقط میتونید از پلن های اونا استفاده کنید. همونطور که میبینید پلن 1 گیگابایتش قیمت کمتری هم داره به صورت سالانه نسبت به server.ir که اینجا 220000 تومان هست. اینجا با همون ظرفیت 94000 تومان به صورت سالانه شما میتونید اینجا داخل میهن وب هاست پرداخت بکنید. این هم سایت ایران سروره که قیمت های بیشتری داره ولی خب اینجا 6 ماهه و 1 سالش رو هم میتونید ببینید. این پنل 1 گیگابایتش مثلا که پرفروش ترین پلن لینوکس هست قیمت 179000 تومان به صورت 6 ماهه داره که من باز توصیه میکنم، با اینکه حالا میهن وب هاست قیمت مناسب تری داره ولی باز به نظرم به صورت ماهانه شما پرداخت بکنید بهتره. خب شما علاوه بر هاست یا فضای میزبانی نیاز به دامنه هم برای راه اندازی سایت خودتون دارید. این صفحه server.ir بخش ثبت دامنه هست که میتونید دامنه هایی که ارائه میدن رو مشاهده بکنید، دامنه های ملی و دامنه های بین المللی. ارزون ترین دامنه قابل ثبت دامنه .ir هست که 6000 تومان قیمت داره برای 1 سال و دامنه .com هم همطور که میبینید 159000 تومان قیمت داره. برای ثبت دامنه کافیه که اینجا آدرسی که مد نظرتون هست، مثلا فوربو دی ام که ثبت شده، من یک دوسته اینجا میذارم، باید بررسی بکنه که ببینه آزاده یا نه. این کد رو هم باید اینجا وارد بکنید و بعد دوباره جستجو بزنید. همونطور که میبینید دامنه هایی که میتونید ثبت بکنید رو اینجا مشاهده میکنید. .com و .ir آزاد هست و شما میتونید با پرداخت اون دامنه رو خریداری بکنید. سایت ایران سرور هم سایتیه که مرجع کامل دامنه ها فکر کنم داخل ایران باشه. همونطور که مشاهده میکنید کلی دامنه برای ثبت داره که شما میتونید در اصل این پسوندها رو انتخاب بکنید و برای سایت خودتون اونا رو ثبت بکنید. کار ست کردن دامنه با اون هاستی که خریداری میکنید، اگر هر دو رو، اگر هاست و سرورتون رو هاست و دامنتون رو از یک جا خریداری بکنید، ست کردن دامنه با اون هاست بر عهده خود این شرکت خدمات میزبانی وب. ولی اگر مثلا دامنه رو از ایران سرور بگیرید و بعد هاستتون رو از server.ir، خودتون لازمه که دامنه رو ست کنید. ست کردن دامنه هم کار سختی نیست. در اصل این DNSی که اینجا مشاهده میکنید، دامن نیم سیستم، شما وقتی دامنه میگیرید به شما 2 تا DNS میدن که باید این رو در پنل مدیریت سرور هاستتون اونجا وارد بکنید تا ست انجام بشه و سایت شما در دسترس قرار بگیره. خب به پایان دوره کلاس 0 میرسیم از دانشگاه فوربو. این دوره همین الان نام داشت که نشون دادم که همین الان شما با خرید هاست و دامنتون میتونید همین امروز کسب و کار اینترنتی خودتون رو راه اندازی بکنید و کار روی اون رو شروع بکنید. این مرحله مقدماتی ساخت سایت بود که در دوره کلاس 0 از دانشگاه فوربو به اون پرداختیم. ممنون از اینکه تا انتها با ما
همراه بودید.